خداوند بخشنده مهربان به اولین قسمت از دوره آموزشی MTCNA میکروتیک خوش آمدید. در این دوره قراره با هم یک دوره کاملا کاربردی و عملی رو داشته باشیم با استفاده از سرفصل استاندارد آموزشی میکروتیک برای مدرک MTCNA و همچنین تجربیات لازم. میخوایم که یک دوره فوق‌العاده رو خدمت شما دوستان عزیز تقدیم کنیم. اول از همه میخوام مقدمه ای رو خدمتون عرض کنم که بدونید اصلا بعد از اینکه میکروتیک رو یاد گرفتید یا بعد از مشاهده این ویدئوی آموزشی یا این دوره آموزشی چه دستاوردهایی رو برای شما خواهد داشت. چون همونطور که ما توی سایت میهن لرن بارها گفتیم، هدف ما جدا از آموزش بحث مشاوره لازم و کافی خدمت شما عزیزانه. در خصوص میکروتیک خب بارها ما توی سایت میهن لرن صحبت کردیم، اما لازمه که توی این قسمت که بحث معرفی دوره و همچنین بحث فراهم کردن محیط کار هستش رو یه سری توضیحاتی رو خدمتتون عرض کنم. خب اول از همه که برمیگردیم به اینکه میکروتیک چیه و اینکه خب کمپانی میکروتیک کجاست. میکروتیک یه کمپانیه که توی لاتویای اروپا در سال 1995 توسط دو تا دانشجو که دانشجویان آمریکایی بودن تأسیس شده. حالا دلیل این که میکروتیک چرا این همه توی ایران ما محبوب شده رو خدمتتون میخوام توضیح بدم به صورت کامل تا بدونید چرا باید شما اصلا میکروتیک رو یاد بگیرید و چه برتری های میکروتیک نسبت به سیسکو خواهد داشت. خب اول از همه در خصوص مدارکش من یک توضیح بدم و در خصوص خود میکروتیک. خیلی ها به اشتباه فرض میکنن که مثلا این روتر بوردی که توی این صفحه مشاهده میکنید، خیلی ها فرض میکنن که این روتر بورده در واقع میکروتیکه. اما میکروتیک در واقع یک سیستم عامله، مثل ویندوز، مثل لینوکس و غیره. یه سیستم عامل هستش که شما با نصب اون روی روتر بوردی که همین قطعه که اینجا شما میبینید و امثال این، با نصب اون سیستم عامل میکروتیک که اسمش هست روتر او اس، با نصب اون روی این روتر بورد ما میتونیم از امکانات میکروتیک استفاده کنیم که حتما لازم نیست ما میکروتیک رو بیم روی این روتر بورد نصب کنیم. میکروتیک میتونه روی یک پی سی نصب بشه، روی لپتاپ شما، روی یک سیستم عامل، روی یک سیستم مجازی. اصلا ارتباطی با این روتر برده نداره. اگه شما برین از شبکه کاران قدیمی سوال کنید، اونا اصلا میگن که ما میکروتیک رو در واقع میومدیم روی کامپیوترها نصب میکردیم، روی تون کیس کامپیوتر که بوده روی اونا نصب میکردن در گذشته. ولی خب بعدا میکروتیک اومد و برحال برای اینکه بشه یک استفاده بهینه از محصولاتش داشت، اومد روتر برد خودش رو ارائه داد. چون وقتی که خب مثلا من روی لپتاپ میام به حساب روتر او اس رو نصب میکنم، دیگه اون قابلیت مثلا وایرلس رو نداره، اما تمام امکانات رو در اختیار من قرار میده. به همین دلیل در ویدیوهای آموزشی معمولا از میکروتیک رو به صورت مجازی نصب میکنن و به صورت کامل آموزش میدن، به طوری که کاربر وقتی که میره توی محیط کار واقعی میتونه دقیقاً اون کار اصلی رو انجام بده. میکروتیک در واقع همون روتر او اس هستش که بهش میگن میکروتیک، و اون قطعاتی که روش نصب میشه اونا روترهای خود میکروتیکن که بهش میگن روتر بورد. ضمن این که ما میتونیم میکروتیک رو روی یک پی سی شخصی هم نصب کنیم. خب پس این از بحث میکروتیک. الان دقیقا میدونید که میکروتیک یعنی همون روتر او اسه، اسمش هست روتر او اس که اینجا هم شما میتونید مشاهده کنید. خب بعد اینکه حالا مدارک میکروتیک به چه درد ما میخوره و هر مدرکی قراره که چه دانشی رو به ما یاد بده. اول از همه خب توی ایران معمولا افراد میرن برای اینکه رزومه کاری رزومهشون رو ارتقا بدن، رزومه علمیشون رو، توی مثلا اونایی که توی ادارات هستن و چه اونایی که دوست دارن به صورت آزاد وارد بازار کار بشن. برای رزومه مدرکش، مدرک بین المللی هستش که شما میتونید اون رو در داخل خود ایران هم اخذ کنید. خب
میکروتیک به طور کلی 6 تا مدرک داره، برخلاف حالا مثلا سیسکو که مدارکش خیلی زیادتره، که اولین مدرکش همونطور که در تصویر اینجا مشاهده میکنین مدرکی هستش که ما الان قراره با هم یاد بگیریم به صورت کامل، مدرک MTCNA. بعد از این مدارک دیگه هست مثل MTCWE، MTCRE، MTCTCE، MTCUME و مدارکی که اینجا دارید مشاهده میکنه، که محبوب ترین مدرک میکروتیک که در واقع میشه گفت اصلا میکروتیک که اینقدر جا افتاده بیشتر به خاطر مدرک MTCWEش هست. این مدرک فوق العاده محبوب، خیلی طرفدار داره و خیلی هم کاربرد داره. حالا بحث MTCWE شد، ما قبلا اومدیم یه آموزش منتشر کردیم، دو تا قسمت از به حساب آموزش وایرلس میکروتیک، بعد فقط دو قسمت، یعنی تا زمانی که الان داره این آموزش ضبط میشه، حالا زمانی که شما این آموزش رو ببینید شاید قسمت های بعدی منتشر شده باشه، ولی در حال حاضر که این آموزش داره ضبط میشه فقط دو قسمت از اون به حساب آموزش MTCWE ما پخش شده و خیلی محبوب شد، به طوری که یه جوری دوستان سرچ کردن این آموزشو که الان آموزش ما قسمت سومش که هنوز منتشر نشده شده پیشنهاد موتور جستجوی گوگل، که الان برای تست مثلا ما میزنیم دانلود آموزش وایرلس میکروتیک. خب این لینک اینجا میبینید سایت خودمون هست، لینک سوم هم سایت خودمونه، حتی اینجا هم آموزش ما هست، اینم آموزش ما هست، همه توسط خود ما منتشر شده، حتی اینی که توی یوتیوب هست اینو همه مال ماست، آپارات، این در واقع جوری میشه گفت لینک اینجا، لینک پایینی، در واقع میشه گفت کل صفحه اول گوگل بجز یکی دو تا لینک همش متعلق به آموزش ما، و همچنین سایت ما که اینجا میبینید دو تا لینک ازش هست، و بقیه هم کانال های ما هستن در نمایشا، در یوتیوب، در آپارات و غیره. و خب حالا جالب اینجاست که ما کلن دو قسمت منتشر کردیم و بعد درخواست ها فوق العاده زیاد بود، یعنی هرچی بگم کم گفتم برای ارائه قسمت سوم، به حدی بود که حتی تماس میگرفتن تلفنی نظر میذاشتن دوستان که برین داخل این لینک، یا این لینک اصلا کاملا قابل مشاهده است، نیازی نیست که من بگم. و بعد خب برای اینکه قسمت سومش رو پیدا کنن مشخصه که تعداد خیلی زیادی این جستجو شده، قسمت سوم میبینید اصلا ما سرچ کردیم دانلود آموزش وایرلس میکروتیک، هیچ ارتباطی به این واژه نداره، اما اونقدر سرچ کردن که قسمت سوم ما رو به حساب دوستان پیدا کنن که خود گوگل دیگه اومده جز پیشنهاداتش قرار داده. حالا گوگل که هوشمند انسان نیست که بیاد ببینه بله قسمت سوم نیست، حالا این رو هم سرچ میکنن، همون قسمت اول و قسمت دوم سایت ما و مطالب ما کالو در جاهای مختلف منتشر شده، در واقع این صفحه کامل متعلق به به سایت میهنلر، یعنی هرچی که هست برمیگرده به سایت ما، کلن لینک هاش. حتی الان میبینید که من آموزش MTCWE، مدرک MTCWE میکروتیک رو سرچ کردم که یه واژه خیلی کلیدی و مهم و رقابتی هستش، جز این که حالا تبلیغ خود گوگله، میبینید که باز هم میهن لرن لینک اول هست و بعدش کانال های ما در قسمت های مختلف، و جالبتر این که اینجا هم باز پیشنهاد داده قسمت سوم، اصلا واژه‌ای که من سرچ کردم چی بود، و این کلن میبینید که دیگه مشخصه که یعنی هزاران بار شاد سرچ شده. خب حالا از این فرصت استفاده کنم و بهتون بگم که تا زمانی که شما این آموزش رو میبینید 100% قسمت سوم که نه کل پکیج وایرلس میکروتیک که محبوبیت زیادی هم داره و دو قسمتی که منتشر شد کاربران واقعا راضی بودن، تا موقع به حساب MTCWE به صورت کامل منتشر شده با استفاده از آنتن‌های واقعی وایرلس که یه بحث کاملا عملی هستش و میشه گفت برای اولین بار همچین پکیج رو شما در ایران خواهید دید، و شما میتونید بعدن که این آموزش رو دیدید به سایت ما با آدرس www.mihanlearn.net مراجعه کنید و
خدمتتون عرض کنم که پکیج رو دریافت کنید. از قسمت دستبندی ها بخش آموزش میکروتیک قابل دستیابی هستش. خب حالا بگذاریم بریم سراغ اینکه مدارک رو اینجا توضیح دیگه بدم خدمتتون. MTCN این اولی مدرک میکروتیک هستش که پیش نیاز تمامی مدارک میکروتیکه. شما وقتی که MTCNA رو یاد گرفتید در واقع میتونید برای اداره خودتون، برای دانشگاهی که حالا شما اونجا مسئول آیتی هستید، یا برای خونه خودتون، برای هر جا که لازم باشه، یک شبکه مثلا در حد 100 تا سیستم، شما میتونید بید اون رو راه اندازی کنید. یعنی این دوره رو که دیدید شما میتونید یه شبکه رو در حد متوسط راه اندازی کنید. چون توی دوره MTCNA مثلا ما بحث وایرلس رو داریم، ولی توی MTCWE اون خیلی پیشرفته تر میشه. یا مثلا ما اینجا بحث مسیریابی یا روتینگ رو داریم، ولی مثلا توی دوره MTCRE اینجا باز خیلی روتینگ پیشرفته تر میشه و همچنین بعدش هم باز پیشرفته تر. یعنی در واقع تمامی این مدارک یک خلاصه رو در دوره MTCNA داره. پس شما وقتی که MTCNA رو یاد میگیرید شاید مدارک بعدی رو بتونید خیلی سریع تر یاد بگیرید، چون که طبیعتاً راحت تره. بعد خدمتون یک نکته ای رو عرض کنم که خیلی هم حائز اهمیته. وقتی شما میان دوره MTCNA رو یاد بگیرید طبیعتاً و اصولاً و قاعدتاً شما قبلش دوره نتورک پلاس رو گذروندید. دوره نتورک پلاس هم داخل است. اگه احیانا نگذروندین، از لینکی که پایین صفحه مشاهده میکنید میتونید دوره نتورک پلاس ما رو هم دریافت کنید و اون رو ببینید. نه تنها برای گذراندن این دوره از میکروتیک، بلکه برای گذراندن حتی دوره های سیسکو و مایکروسافت و سایر دوره های شبکه حتما باید شما مدرک نتورک پلاس رو بگذرونید، که در واقع مبانی شبکه اونجا گفته میشه. چون توی MTCNA ما هیچ وقت نمیایم بگیم که IP ورژن مثلا 4 چیه، IP ورژن 6 چیه، یا مثلا هیچ وقت نمیایم بگیم که NAT چیه، DHCP چیه. اینا چیزایی هستش که کاربر باید با اونا آشنا باشه، بحث مفاهیم. حالا توی دورای سیسکو مثل CCNA ببخشید اینا گفته میشه، یعنی اونجا توی سرفصل استاندارد سیسکو هستش که بهش اشاره میشه. اما توی دوره میکروتیک و حتی شما وقتی بخواین آزمون آنلاین اون رو بگذرونید، هیچ وقت مبانی شبکه که توی دوره نتورک پلاس هست رو توی آزمون میکروتیک ما نداریم. در نتیجه اونا توی آموزشش هم گفته نمیشه و طبیعتاً کاربر باید آشنایی لازم رو در حداقل داشته باشه، که اینجا دیگه مثلا کاربر برش سوال پیش نیاد که IP یعنی چی، یا مثلا سابنت یا سابنتینگ یعنی چی. اینا دیگه توی دوره‌های میکروتیک معنا و مفهومی نداره. خب در خصوص تجهیزات میکروتیک، پس الان شما با خود کمپانی میکروتیک آشنا شدید که توی لاتویای اروپا هستش، با مدارک میکروتیک آشنا شدید، با دوره‌های مختلفی که داره، که هر کدوم از این دوره ها رو ما توی آموزش مربوط به خودش به صورت کامل توضیح میدیم، که الان ما MTCNA رو گفتیم. یعنی شما بعد از گذروندن این دوره شما روتر OS رو کاملا یاد دارید، یعنی کاملا میتونید با هر روتر میکروتیکی کار کنید. مفاهیم کامل میکروتیک رو شما توی دوره MTCNA که الان دارین میبینین باشون آشنا میشید. خب اما اگه بریم سراغ بحث دیگه که برمیگرده به تجهیزات میکروتیک. تجهیزات میکروتیک یکی از امتیازهای مثبت میکروتیک هستش که اونا رو الان میخوام خدمتتون معرفی کنم. اما قبل از اینکه بریم سراغ تجهیزات، یک مطلب رو ما قبلا در سایت میهن لرن منتشر کردیم به نام چرا باید میکروتیک یاد بگیریم. خب اینو من باز میکنم، حالا میام پایین. ما توی این مطلب به صورت کامل یک مشاوره رو خدمت عزیزان ارائه دادیم که اگه میخواین مثلا بیاین تو شاخه شبکه، بنا به این دلیل و این دلیل و این دلیل ما پیشنهاد میکنیم که شما بیاین میکروتیک یاد بگیرید.
حالا دلایل رو من اینجا به صورت کامل توضیح دادم، اما چون وقت ویدیو رو نمیخوام زیاد بگیرم، شما بعدا میتونید برید به این لینک اینجا و اینا رو ببینید. اما به صورت سریع بخوایم اشاره بکنیم، اول از همه که میکروتیک، چون ما ایرانی ها اصولا راحت طلب هستیم یه خورده، و میکروتیک یه جوریه که میاد چیکار میکنه، میاد رابط کاربری گرافیکی رو در اختیارتون قرار میده، برخلاف سیسکو که رابط کاربریش CLI هستش، یعنی به صورت کامند لاینی هستش، با دستورات رو تایپ کنید و محیط گرافیکی اصلا نداره. اما میکروتیک یک رابط کاربری خیلی زیبا و خیلی ساده داره، یعنی واقعا جذبش میشید وقتی کار میکنید. پس اولین شد یادگیری آسان که شما میتونید، یعنی در عرض شاید 2 هفته شما بتونید کل میکروتیک رو، یعنی تمامی مدارکش رو حتی یاد بگیرید، خصوصا روتر او اس رو حالا جلوتر میخواییم نصبش کنیم و واردش بشیم، اون وقت میبینید که چقدر محیط ساده ای رو داره. پس اینکه اولا رابطه کاربری گرافیکی داره میکروتیک، این یک مزیته که کارمون رو خیلی راحت تر میکنه. خب بعد پایداری مناسب. خب وقتی که در مورد استیبل بودن شبکه یا پایداری شبکه داریم صحبت میکنیم، طبیعتاً خب افراد میگن که سیسکو چون نامش حالا پرآوازه تره و تجهیزاتش گرون تره، پایداریش بیشتره. اما نمیشه گفت که میکروتیک پایداری نداره. نه، اتفاقا شما توی شبکه های مثلا در سطح کوچیک و متوسط که پایداریش رو میتونید روی 100% در نظر بگیرید، و همچنین برای بحث شبکه‌های بزرگتر هم میکروتیک یه سری روترهای خیلی قوی رو داره که میتونه پایداریتون رو تا حد بسیار بالای تضمین کنه. هرچند که در قدرتمند بودن حساب تجهیزات سیسکو شکی نیست، و طبیعتاً من اگه بخوام یک ISP مثلا بزنم میرم از سیسکو استفاده میکنم، هرچند که هزینه‌ها مثلا 5 برابر بیشتر میشه. اما خب برای کاربردهایی که مثلا توی ادارات، توی سازمان‌های متوسط، توی دانشگاه‌ها، توی مثلا حتی سطح شهر، سطح یک پارک رو بخواید شبکه کنید و غیره، میکروتیک مناسبه، چون که مقرون به صرفه هستش. مثلا من یک روتر میکروتیک رو می‌خرم 500,000 تومان. حالا همین روتر رو با همین حد امکانات میرم توی سیسکو می‌خرم مثلا 3 میلیون یا 4 میلیون. میشه گفت حتی در بعضی مواقع قیمت سیسکو در شرایط یکسان با میکروتیک 8 برابر تا 10 برابر حتی قیمت سیسکو بیشتره. ولی خب شما با 500,000 تومان همین الان میتونید یه روتر خیلی کاربردی میکروتیک رو بگیرید که هم وایرلس داشته باشه، هم مثلا 6 پورت اترنت داشته باشه، و یه روتری باشه که کارتون را بندازه. پس مقرون به صرفه هستش میکروتیک وقتی شما بخواید کار کنین، خصوصا پروژه های داخل ایران اکثرا از میکروتیک استفاده میشه. پس اگه میخواین توی ایران کار کنید، پیشنهاد ما این هستش که میکروتیک رو یاد بگیرید و از اون استفاده کنید. خب در خصوص حال اینکه شما دانشش رو یاد میگیرید، طبیعتا مدرکش رو هم لازم دارید. سیسکو یا مثلا مایکروسافت ایران رو تحریم دارن و آموزشگاه‌های داخل ایران نمیتونن آزمون‌هاشون تو خود ایران برگزار کنن. برای اینکه شما مدرک سیسکو رو بگیرید یا مدرک مایکروسافت رو بگیرید، باید برید به کشورهای مثلا نزدیکترین کشورها، کشورهای همسایه هستن مثل ترکیه، مثل امارات متحده عربی یا دبی، میتونید برید اونجا و برای یک هزینه خیلی بیشتری، هزینه شاید 3-4 برابری رو بدین تا اونجا اگه قبول شدید بهتون مدرک بدن. در صورتی که شما میکروتیک داخل خود ایران میتونید راحت مدارکش رو بگیرید. مدارک میکروتیک توی ایران به صورت آزمونش به صورت آنلاین برگزار میشه، و بعد یه مدرکی هم بهتون میده، مدرک بین المللی که قابل استعلام هستش. به عنوان مثال اگه بخواید یک مدرک رو استعلام بگیرید، خب من مثلا حالا مدارکم رو به عنوان نمونه نشونتون میدم، همین که به عنوان مدرس این درس خب لازمه که بدونید که من آیا خودم این دوره رو گذروندم یا نه. خب این دوره رو من تقریبا 2.5 سال پیش
گذروندم و اینم مدرک MTCNA من هستش. خب شما وقتی این دوره رو بگذرونید دقیقا همچین مدرکی رو میکروتیک بهتون میده، اما از کجا بفهمین که این مدرک من اصلی هستش یا نه؟ چون میکروتیک مدارک رو چاپ نمیکنه براتون بفرسته، یه همچین فایل PDFی رو بهتون میده و تنها این کد اینجا مهمه. این کد رو کافیه شما کپی کنید، برید داخل سایت رسمی و اصلی میکروتیک به آدرس microtik.com. خب حالا اینجا شما باید از آدرس certificate search یا این قسمت certificate search اینجا ببین این کدی رو که من اینجا کپی کردم، این کد مدرکه رو اگه فرضاً شما توی اداره بودید، یکی گفت آقا من مدرک میکروتیک دارم، برای اینکه بدونید جعلیه یا نه، این کدش رو میایید برمی‌دارید و داخل این آدرسی که اینجا مشاهده می‌کنید توی باکس اینجا میزنید و بعد اینتر رو میزنید تا بیاد. خب اونجا تیک داره که باید اینو تایید کنه. خب اینو ما مشخص میکنیم، سابمیت. خب الان مشخصات منو باید بیارم، سایت رسمی میکروتیک. خب بله اینجا زده که آقای سعید حکیمی نیا بنده رو داره میگه در تاریخ فلان تاریخ توسط مدرس رسمی میکروتیک مثلا جناب آقای قاصری مدرک MTCNA رو گرفته، اینم شماره مدرکشه و اینم اگه خواستم مدرکم رو عکسش رو دانلود کنم اینو اینجا من کلیک میکنم، یا مثلا مدرک دیگه مثلا در خصوص وایرلس میکروتیک هستش، مثلا میگه شما با موفقیت این دوره رو گذروندید و این هم گواهی شما از سمت میکروتیک هست. این یک مدرک یا یک سرتیفیکیت بین المللی هستش در خصوص دوره MTCWE میکروتیک یا وایرلس میکروتیک. این هم کد استعلامش هست که مجدد اینم ما استعلام میگیریم که مطمئن بشیم که درسته. آدرسش رو پس از بالا میتونید ببینید. خب خب اینجا میبینید نوشت که بله مدرک MTCWE آقای سعید حکیمی در تاریخ فلان توسط استادش دریافت شده. اساتیدی که این دوره رو برگزار میکنن و میتونن آزمون آنلاین رو برگزار کنن اساتید یا ترینرهای به حساب رسمی خود میکروتیک هستن که مجازن این دوره رو برگزار کنن. شما بعد از دیدن این دوره میتونید برید پیش استاد و ازش بخواید که براتون آزمون آنلاین رو برگزار کنه و یه هزینه جزئی هم میگیرن که بتونید این مدرک رو داشته باشید اگه مدرک مورد نیازتون باشه. خب پس این شده از بحث مدارک. بحث دیگه این که میخواستم بگم تجهیزات میکروتیک. خب میکروتیک گفتیم کل محصولات میکروتیک یکی روتر بورد هاش هستن یا آنتن های وایرلسش و یکم سیستم عاملش که اسمش هست روتر او اس که مساوی است با همون میکروتیک. خب این محصولات رو شما اگه خواستید ببینید، مشخصاتش رو ببینید، قیمتاش رو استعلام بگیرید از سایت رسمی میکروتیک، میتونید بید توی سایت خود microtik.com و قسمت هاردویر تا سخت افزارهای میکروتیک رو ببینید. همونطور که گفتیم محصولاتش سخت افزار و نرم افزار هستش. حالا اینجا الان کل روترهای میکروتیک اینا همش روتره، اینا روتره بعضی کور روتره. خب اینجا داره همه تجهیزات رو اسمش رو با مشخصاتش و قیمتش نشونتون میده. حالا شما از یه سایت ایرانی خواستید بخرید یا از یه شرکت داخل ایران میتونید ببینید مقایسه کنید ببینید 199 دلاره اونو چقدر میدن،
یا ببینید آیا مشخصاتش واقعی بهتون میگن یا نه، که از اینجا قابل بررسی هستش. حالا اینکه مثلا مشخصات واقعی بهتون میگن یا نه، شما از روی مدل مثلا اون روتر او اس میتونید، از روی مدل اون روتر برده میتونید تشخیص بدید. مثلا اگه مدلش بود مثلا روتر 951، مثلا حالا مدل یو آی، آره این مثلا اگه یک روتری، حالا اینجا مثلا هست اسم روترها، و مثلا یک روتر رو دیدید که بهتون گفتن آقا مثلا ما روتر 951 یو آی رو داریم با این قیمت، حالا شما بخواید از روی این شماره، از روی این شماره بفهمید که این چه مشخصاتی داره، به این شکل. وقتی که میگه این نوع اولی یعنی جنریشن یا نسلش، یعنی این روتر نسل نهمه، این پنجه هم یعنی تعداد اون پورتای شبکش، پورتای فست اینترنتش که میتونید بهش کابل شبکه متصل کنید. این یک هم مربوط میشه به اون به حساب کارت وایرلسش، میگه این یه دونه کارت وایرلس داره. بعد خدمتتون عرض کنم که این یو هم میشه یو اس بی ساپورت. نگاه کنید این مثلا دقیقاً همینه، نگاه کنید این 5 تا پورت شبکه داره، یه یو اس بی داره. بعد خدمتتون عرض کنم که حالا مثلا این دو اینجا این هست، یعنی رو فرکانس وایرلسش روی 2 گیگاهرتز. حالا اگه این 2 و 5 بود، یعنی روی فرکانس هم 2 کار میکنه هم 5. حالا نمونهش توی روترهای میکروتیک توی اینجا اگه به چرخیم باید باشه. روترهای خب مختلفی داریم که هم روی 2 گیگاهرتز کار کنن، این مثلا روی 2 گیگاهرتز، این روی 5 گیگاهرتز، که اینا رو میبینید بعضی روی هم 2 کار میکنن و روی هم بساب 5. خب حالا بعضی از مفاهیم رو که شما مثلا اینجا میگه نگاه میکنید مشخصاتشو، مثلا MPLS رو دیگه شما اگه مثلا دوره سیسکو رو یا حتی در ادامه همین دوره توی دورهای روتینگ اکثرا میتونید بفهمید مثلا MPLS چیه، این یعنی خاص این دوره نیست. یا مثلا POE، این مربوط میشه به دانش عمومی شما در شبکه. مثلا وقتی گفته 5 تا اینترنت با POE داره یعنی چی؟ یعنی ما اینو که میخوایم وصل کنیم به یک آنتن، مثلا این روتره میخواد وصل بشه به یه همچین آنتنی روی دکل، مثلا حالا نمونه آنتناش اینا، مثلا میخواد وصل بشه، یا این SXT ها که داخل خودش هست، اینا داخل خودش یه روتر دار اکثرا. خب اینو مثلا وقتی که میخواین وصل کنید به یک آنتنی، وقتی که این قابلیت POE رو داره، یعنی در واقع میاد، فکر مخففش این بود Power Over Ethernet، یعنی نیازی نیست که شما برای اون آنتنی که مثلا روی ارتفاع سمتری روی دکل نصبه، شما بیاید برای اون هم یک مثلا آداپتوری ببرید و برقش رو جدا تامین کنید. توی اونایی که از POE ساب پشتیبانی میکنن، شما میتونید همون کابل شبکه رو که بهش وصل کنید، همون کابله هم دیتا رو منتقل میکنه، هم اطلاعات رو و هم برق رو، یعنی روی یک دونه کابل شبکه که ما وصل میکنیم به منزله پریز برق هم هست، یعنی برق بهش متصله. با استفاده از کابل شبکه ما برق رو هم منتقل میکنیم و نیازی نیست که دیگه برگردیم و بیایم حالا برش آداپتور برق ببریم. پس این شده از اطلاعاتی که اول دورم اشاره کردم. شما با نتورک پلاس رو بگذرونید، یک اطلاعات عمومی داشته باشی تقریبا، یعنی اینا توی خود سرفصل میکروتیک نیست. خب توضیحات تقریبا کاملی رو برای مقدمه خدمتون گفتم، یا در واقع برای معرفی دوره، ولی شما باید یعنی خیلی دانشتون ارتقا پیدا کرده باشه. خب بحث بعدی در خصوص اینه که ما بخوایم حالا نصبش کنیم این روتر او اس رو چجوری. اول از همه که روتر او اس، وقتی که ما این رو میخریم، باید بیایم روتر او اس رو از اینجا از قسمت سافتویر دانلود کنیم و روی این روتر بردمون نصب کنیم. خب اما این روتر بردو که شما خریدین، همراه این
روتر برده میتونید یک لایسنس هم بخرید، چون به حساب جدا از اینکه برای بخش سخت افزاری شما میخواین هزینه پرداخت کنید، برای بخش نرم افزاری هم توی خارج از کشور خب هزینه پرداخت میکنن. حالا داخل ایران قانون کپی رایت نیست، بحثش جداست، بعد برای ویندوز های خودمون و سایر نرم افزارهایی که استفاده میکنیم ما باید میلیون ها تومن حتی پول بدیم و انشالله روزی این بحث هم داخل کشور ما جا بیفته و برای مهندسین نرم افزار کشور خوب بشه که این همه زحمت میکشن روی برنامه ها، یا مثلا حتی خود ما روی ویدیوها اینقدر کار میکنیم و بعد میبینیم که مثلا رایگان داره این ور اونور پخش میشه. حالا این درد دلی جزئی بود که گفتم بگم خدمتتون. خب منتها شما میتونید لایسنسش رو از خود سایت میکروتیک بخرید یا هم احتمال زیاد فروشنده ها با داشته باشن. خب شما پس اول میتونید یک روتر بخرید، اما الان ذهنتون نره سمت اینکه خب من برای آموزشم برم مثلا 500 هزار تومان هزینه روتر بدم. نه، شما میتونید روی سیستم خودتون یا مثل ما یا مثل همه اونایی که آموزش حساب میکروتیک میسازن، اکثرا میان روی VMware، دقیقا روی VMware اون سیستم عامل میکروتیک یا همون روتر او اس رو نصب میکنن و آموزش میدن و کاربران هم روی همون میان تمرین میکنن، چون هیچ وقت مدرسین نمیان مثلا توی آموزشگاه ها بیان روترشون رو بدن که کاربر دیگه ببره خونش رو تمرین کنه، که برای اون مسئولیت داره و معمولا بهشون میگن که یک VMware نصب کنن یا یک GNS3، نرم افزار GNS3، و روی اون بیان این سافتوری که در اینجا قرار داره که الان باز میکنه براتون، بیان این رو روی به حساب VMware نصب کنن و باش تمرین کنن یا روی GNS3. خب حالا شما اینجا که رفتی توی قسمت سافتویر، باید بیاین برای آخرین ورژنش، ورژن 6.40 هست که ما هم همین رو آموزش میدیم در حال حاضر، این آخرین ورژن هستش. بعد این رو شما باید بیاین برای به حساب پی سی خودتون یا حتی برای وی ام ویر هم این ورژن رو میتونید دریافت کنید، حالا به صورت های به شکل های مختلف، صورت ایمیج سی دی باشه یا پکیج های جدا یا پکیج اصلی. خب شما به هر حال میان اینجا و دانلودتون رو بر اساس کاری که میخواین انجام بدین و ورژنی که لازم دارید میاد از اینجا دانلود میکنید. خب اما شما اینو دانلود کردید و بعد نصبش کردید، بعد یهو میبینید که یک روز گذشت بسته شد، میگید که اینجوری که نمیتونم تمرین کنم، چون که میکروتیک گفتم لایسنس داره در 6 ست 6 تا لول داره، یعنی وقتی که شما میکروتیک رو از همین جایی که گفتم دانلود کردید و نصب کردید، در واقع لایسنستون لول 0 هستش یا توی حالت آزمایشی هستش. خب در این حالت کلن 24 ست میکروتیکتون فعال خواهد بود، اما برای کاری که حالا ما مثلا میخوایم آموزش بدیم خدمتون، پیشنهادی که ما به شما میکنیم، شما برای بحث آموزش لازم نیست که برید مثلا 250 دلار یا 1,000,000 تومان بدین و بین لایسنس لول 6 رو دریافت کنید. لایسنس لول 6 بالاترین سطح لایسنس های میکروتیکه و دیگه میبینید همه چیزش نامحدوده، ولی خب قیمتش بالاست. شما توی ایران حالا برای بحث آموزش که میخواین استفاده کنید، شما میتونید به داخل اینترنت جستجو کنید دانلود میکروتیک کرک شده، به وفور این روتر او اس کرک شده توی لول 6 براتون پیدا میشه و یا هم اون به حساب لایسنسش هست که شما میتونید همین رو که اینجا خدمتون گفتم دانلود کنید، نصب کنید، بعد بیاین اون کلیدش یا همون لایسنس رو، خیلی گذاشتن سایت های مختلفی گذاشتن، اون رو ایمپورتش کنید و همون وقت فعال بشه. یعنی شما این رو هم نصب کنید، میتونید راحت با استفاده از یک فایلی که بهتون میده که پسوندش فکر کنم .k هست، با استفاده از اون شما میتونید
بین همون وقت همین ورژن رو حتی فعال کنید. منتها ما برای راحتی کار شما اومدیم بالاترین لایسنس رو، همین لایسنس لول 6 رو برای دانلود گذاشتیم که شما همون رو کافیه دانلود کنید، داخل همین پست همین آموزش هست، دانلود کنید و بیاین به حساب VMware رو نصب کنید. این دیگه نرم افزار معروفی، نیاز به توضیح نداره، اسمش رو اینجا میتونید بخونید پایین. VMware رو نصب کنید و اون فایل آماده VMware هستش. این قبلا میکروتیک روی یک VMware نصب شده، روتر او اس لایسنسش ایمپورت شده، فعال شده و بعد اون فایل VMware سیف شده. حالا اون فایل VMware هر جا وارد بشه، وارد این نرم افزار بشه، اون سیستم عامل رو باز میکنه به صورت لایسنس شده و فعال، کاملا آماده آموزش. و نصبش هم این که من گفتم شما بیاین دانلود کنید از اینجا و اون فایل ایمیجش رو بدین داخل VMware که براتون نصب بشه، نصبش اصلا کاری نداره، یعنی واقعا نصب راحتی داره، فقط دو تا اینتر کار داره. یعنی در طولی که من صحبت میکنم و شما اینو دانلود کرده باشید تا حالا شاید نصبم شده باشه، اینقدر نصبش ساده است و هیچ کاری نداره نصبش. ولی خب ما این فایل آماده رو گذاشتیم که دیگه همون یه ذره هم وقتتون گرفته نشه و مستقیم بتونید آموزشتون رو شروع کنید. خب حالا ما میریم VMware رو باز میکنیم و میخواییم به حساب اون فایلی که گذاشتیم داخل سایت که میتونید دانلود کنید، پسوندش هست OVA، این رو همینجا که کلیک کردید اینجا بازش کنید. اینو که زدید این کنار میکروتیک ظاهر میشه. خب حالا کافیه که ما بیایم این رو اجرا کنیم. اینو که ما اجرا کنیم روتر او اس اجرا میشه، یعنی در واقع میکروتیک اجرا میشه. الان که من میخوام اینو اجرا کنم، شما فرض کنید که ما اون روتر بورده رو خریدیم که اینجا خدمتتون توی محصولات گفتم اون روتر میکروتیک رو خریدیم در واقع و میخوایم الان اونو به برق بزنیم. اینو الان ما خریدیم، به برق زدیم و با استفاده از کابل شبکه وصل کردیم به لپتاپ. خب الان که من اینو اجرا کردم، شما فکر کنید که دیگه اون روتر، و اگه شما روتر دارین اونو به برق بزنید و وصل کنید به لپتاپ. خب الان روتر فرض کنید داره بالا میاد، در حال لود شدن هستش. خب اگه بخوایم وارد محیط خط فرمان بشیم، از اینجا میتونم من استفاده کنم که شما میتونید که الان اینو بهتون توضیح میدم. خب برای اولین بار که وارد میکروتیک میشین، پسوردش و رمزش به حساب یوزر و پسوردش این هست، ادمین، پسورد هم نداره، اینتر. این الان وارد محیط میکروتیک شده، این روتر او اس هستش. روتر او اس هم همونطور که گفتم از روی هسته لینوکس این درست شده. خب اگه علاقه من باشم به حساب محیط کامند لاینی یا محیطی که خط فرمان توش کار میکنه، میتونم همینجا حتی شروع کنم با میکروتیک هم کار کنم، براش آی پی آدرس تعریف کنم، براش دی اچ سی پی رو ران کنم، هر کاری رو میشه الان همینجا انجام داد. ولی خب لازمه که شما هم علاقه داشته باشید به این محیط و همین که شما تسلط داشته باشید بر محیط حساب مبتنی بر خط فرمان. منتها کسایی که میکروتیک کار میکنن دیگه در همون حدی که شما میکروتیکتون رو الان وصل کردید، روترتون رو وصل کردید به لپتاپ یا کامپیوتر، دیگه کافیه، اینجا دیگه نمیخواد. خب چی کار میکنین؟ میایین معروفترین نرم افزار میکروتیک که نرم افزار وین باکس هست رو، اینم داخل هم سایت میکروتیک هست و هم داخل سایت ما برای دانلود هست، میان معروفترین نرم افزار رو که محیط گرافیکی میکروتیک رو داره برای ما شبیه سازی میکنه رو باز میکنید. یعنی الان من روتر رو زدم به برق و از طریق کابل شبکه متصلش کردم به کامپیوتر، حالا میخوام واردش بشم، باید بیام این نرم افزار رو اجرا کنم. خب به صورت پیش‌فرض خودش شناخت، گفت که الان این روتر
با این MAC آدرس وصله، ولی چون بار اوله که داره متصل میشه پس IP در نتیجه نداره. خب من روی این MAC آدرسه کلیک میکنم، اسمش رو میبینید اینجا زده mihanlearn.net، بردش هم زده x86 یعنی 32 بیتیه. خب حالا میزنم کانکت. خب حالا وارد محیط وین باکس شده. خب توی محیط وین باکس دیگه من میتونم همونطور که میبینید یه محیط خیلی ساده و خیلی محیط کاربرپسندی هستش، واقعا کارمون را میندازه، خیلی محیط زیبایی داره، محیط ساده‌ای داره و خیلی هم سبکه، یعنی هر چقدر بگینی نرم افزار سبکه، برعکس حال جی ان اس 3 که شاید خورده سنگین تر باشه. خب پس الان که این وی ام ویر ما در حال اجرا هست، در واقع به اون دلیل که این یعنی حکم روشن بودن روتر ما رو داره، به این دلیل ما تونستیم نرم افزار وین باکس رو متصل کنیم به اون سیستم عامل میکروتیک که روی روتر ما نصبه. خب اینجا دیگه دست ما بازه، میتونیم هر کاری انجام بدیم، IP تعریف کنیم، IP ورژن 6 تعریف کنیم، بحث MPLS رو داریم، بحث مسیریابی، میبینید حتی OSPF رو که یکی از بساب روتینگ پروتکل های خیلی بزرگ هست رو ما اینجا داریم، ریپ رو داریم، پروتکل ریپ رو داریم، BGP رو داریم، اینا همه اگه شما سیسکو رو خصوصا دوره CCNP رو که توی سایت میهلر موجوده اگه گذرنده باشه دقیقا میدونید اینا چیه. خیلی بحث اینا که بحث پیشرفته مسیریابی هستش و اینا میبینید همه از اینجا قابل انجام هستش و یک محیط خیلی ساده و زیبا که ما میتونیم توش بیم کارامون انجام بدیم. خب جدا از محیط وین باکس که الان میبینید من با یوزر ادمین از طریق مک وارد شدم، حالا میخوام بیام براش IP ست کنم و با ست کردن IP ما بعد میتونیم جدا از وین باکس از طریق IP و تحت وب از طریق وب فیک وصل بشیم به میکروتیک. خب برای ست کردن IP شما کافیه بیاین توی قسمت IP ادرس. خب اینجا الان ما میتونیم IP بدیم به روترمون، به این پورت روترمون که الان از طریق کابل شبکه بهش وصلیم، فرضاً فاس اینترنت 1. خب ما الان میخوایم به این پورت بیایم یک IP بدیم. خب حالا IP رو من بیام کارت شبکه من اول باز کنم. خب IP به حساب این پورت شبکه من هست توی رنج 192.168.1، حالا اینم دوه به حساب آیدی خودش. خب 192.168.1 چون من میخوام روی مرورگر لپتاپم بیام براتون از طریق وب این محیط رو باز کنم که با استفاده از نرم افزار وین باکس الان ما وارد شدیم، حالا میخوایم بریم با استفاده از محیط تحت وب بیم. خب پس باید یه IP بدیم، IP 192.168 توی رنج IP لپتاپ من. خب از ما 2 بود اینو میدیم 3. خب حالا S/24 مربوط میشه به سابنت که بهتون هم اول دوره گفتم نیازه که شما حتما دوره به ساب نتورک پلاس رو گذرونده باشید که بدونید این چیه. این ما سابنت 32 داریم، 15 داریم، 16 داریم، 20 داریم، اینا رو اون وقت میتونید درک کنید. خب حالا روی کدوم اینترفیس، چون لپتاپ من یه پورت خروجی داره در نتیجه میشه اترنت 1، اما شاید روتر شما مثلا 5 تا پورت داشته باشه یا شاید 10 تا پورت داشته باشه، در نتیجه اتر 1 2 3 تا آخر. خب من اوکی رو میزنم، به همین راحتی الان روتر من این IP رو داره 192.168.1.3 که اینجا میبینید نتایجش هست. خب حالا که ما بهش IP دادیم میایم یه بار دیسکانک میشیم. خب دوباره دیگه این سرچش اومد، رفرش رو میتونیم بزنیم که دوباره بیاره. خب
سری پیش اینجا دیدید صفر زده بود، اما الان همین آی پی که ما دادیم ما سری پیش نمیتونستیم با آی پی وارد بشیم، مجبور بودیم با استفاده از مک آدرس وارد بشیم، اما الان با استفاده از آی پی هم میتونیم وارد وین باکس بشیم، وارد در واقع میکروتیکمون بشیم. خب یوزرش به صورت پیش‌فرض ادمین بود و پسورد هم نداشت. حالا کانکت رو میزنی، بله دیدید که هیچ فرقی نداره، فقط سری پیش نوشته بود ادمین ادساین مک آدرس و حالا زده ادساین آی پی، یعنی ادمین از طریق آی پی وارد این شده، وارد این به حساب میکروتیک میهنلر دات نت شده. مثلا اگه روتر مثلا قسمت مدیریت باشه میتونید بذارید برشون اسم بذارید که بعدا شبکتون گسترده شد گیج نشید، از روی این اسما بتونید تشخیص بدین این الان من روی کدوم روترم. خب بحث آی پی دهی این بود، توی این قسمت اصلا نمیخوایم وارد آموزش ها بشین، فقط صرفا جهت یک آشنایی کلی. خب بحث حالا یه چیز دیگه میخواستم بگم، چون توی این قسمت ما میخوایم به هر حال محیط رو آماده کنیم که آشنا بشیم باش که بتونیم از قسمت بعدی دیگه شروع کنیم به آموزش های رسمی. پس شما احیانا اگه خودتون لایسنس خریدین یا لایسنس دانلود کردین و خواستین اونو فعال کنید، کافیه بین توی قسمت سیستم اینجا برید داخل لایسنس. حالا میتونید بین اینجا ایمپورت کی رو بزنید و لایسنسی که حالا چه خریدید چه دانلود کردید از سایت های مختلف که پسوندش هم همونطور که گفتم دات کی هست، شما میتونید اونو بین اینجا وارد کنید و اوکی رو بزنید تا فعال بشه روترتون، از لول 1 بیاد به لول 4 5 یا 6 یا هر لایسنسی که شما دریافت کردید. ولی به هر حال اون چیزی که ما براتون گذاشتیم میبینید روی لایسنس 6 فعاله. اگه این فعال نبود این پایین یه اکسپایر مینوشت و مینوشت از 24 ساعت شمارش معکوس رو شروع میکرد و وقتی به صفر میرسید این دیگه قطع میشد. خب حالا فقط میخواستم روش های مختلف اتصال به روتر او اس یا اتصال به میکروتیک رو بهتون بگم. اولین روش، محبوب ترین روش و بهترین روش که خیلی ساده و آسونه، همین روش استفاده از نرم افزار وین باکس هستش که الان با هم استفاده کردیم و شما دارید مقابل میبینید. اما روش دوم، توی روش دوم ما کافی همین آی پی که الان ست کردیم 192.168.1.3 کافیه وارد همین آی پی بشیم و از طریق وب فیگ که اینجا مشاهده میکنید اینجا هم نوشته و از طریق وب فیگ بیم و اینجا تنظیمات اولیه رو بزنیم، مثلا نامش رو تغییر بدیم. حالا چون من گتوی اینجا ندادم نامش رو از اینجا الان تغییر بدم اپلای کنم این تغییر نخواهد کرد، در نتیجه نامش هم از داخل همین وین باکس الان بهتون یاد میدم، میتونید بین داخل سیستم و اینجا هم توی قسمت آیدنتیتی بین اینجا و مثلا الان هستش mihanlearn.net که بالا مشاهده میکنید اینجا مشاهده میکنید، من میتونم بزنم mihanlearn مثلا تنها. خب اوکی، حالا همزمان اگه من بیام اینو رفرش کنم این پایین تغییر میکنه، دات نت بود الان باید هست شده باشه، میبینید اینا با هم دقیقا مچن، دقیقا با هم سازگارن. خب حالا اگه بخواییم وارد اون محیط وین باکس از طریق وب بشین کافیه اینجا کلیک کنید وب فیگ، الان این دقیقا همون اینا همین چیزی که اینجا هست، الان میبینید وایلس اینجا داره اینجا داره، اینترفیس اینجا داره اینجا داره، بریج اینجا داره اینجا داره، تریپل پی اینجا داره اینجا داره، مش اینجا داره اینجا هم داره، IP, MPLS, Routing, System، این هرچی که اینجا هست کپی پیست شده اینجا اومده. این دقیقا این محیط رو اگه نرم افزار رو نخواستین دانلود کنین میتونید از تحت وب بیاین، ولی شخصا من وین باکس رو ترجیح میدم به سایر محیط ها، ولی هیچ فرقی اینا با هم نداره. همونطور که میبینید ما الان از طریق
اترنت یک متصلیم و اینا میزان تبادل دیتای ما هستش. خب ترمینال هم اینجا داریم، شما میتونید بر اساس کامند لاین می کار کنید. خب پس یه محیط شد محیط وین باکس، یکی شد وب فیگ، یکی هم میشه محیط SSH بر اساس خط فرمان، یا همون محیط CLI کامند لاین، کامند لاین اینترفیس. خب از اون محیط شما میتونید ببینید از نرم افزارهایی مثل پوتی از اونها استفاده کنید و از طریق IP یا MAC آدرس وارد بشید و این کار رو انجام بدید. یا هم اگه خیلی باز هم ارادت داشتید نسبت به محیط کامند لاینی، از داخل خود وین باکس میتونید نیو ترمینال رو بزنید و اینجا دستوراتش رو بنویسید، که این دستورات رو ما یه خورده خدمتون خواهیم گفت توی قسمت های آتی، که یه خورده با این محیط هم آشنا بشید بد نیست. من خودم این محیط رو خیلی دوست دارم، برام جذابه و محیط جالبیه. خب حالا این کامند لاین هم، این دستوراتی که حالا قراره توی این محیط ترمینال تایپ بشه، اکثرا توی خود مثلا ویکی میکروتیک هستش، wiki.microtik.com، ویکی رسمی میکروتیک، جایی هستش که شما میتونید برای آموزش حتی از اینجا هم استفاده کنید، آموزش مختلفی رو اینجا میذاره. البته خب دیگه اکثرا دیگه به زبان انگلیسیه، ولی خب میتونه به دردتون بخوره. خب پس ویکی میکروتیک هم میتونه مرجع مناسبی باشه، اگه احیانا جایی گیر کردین میتونید ازش استفاده کنید، یا میتونید به داخل نظرات سایت میهن لرن اونا رو بنویسید تا ما شما رو راهنمایی کنیم. خب پس آموزش ما تقریبا میشه گفت کامل شد برای این قسمت. هنوز قسمت های آتی هست، قراره با هم کار کنیم به صورت خیلی حرفه‌ای و خیلی جامع. و نکته‌ای که باید خدمتتون عرض کنم، شما بعد از این دوره حتما پیشنهاد میکنم دوره وایرلس میکروتیک رو بگذرونید. توی بازار کار ایران خیلی واقعا مطرحه توی بازار کار ایران و خیلی جذاب. شما واقعا اون دوره رو یاد بگیرید، خیلی راحت میتونید بیاین هر چیزی رو که میخواین اجرا کنید. خب بعد خدمتتون عرض کنم که آموزش های میکروتیک رو یا آموزش های سیسکو رو هم از کنار سایت قابل دسترس هست و مقالات مختلفی که داخل سایت ما موجوده که حتما پیشنهاد میکنم یک سری بزنید و ببینید مطالب رو و استفاده کنید. خب دیگه خدمتتون عرض کنم که چیزی دیگه نمونده که خدمتتون بگم. تقریبا همه مباحث که توی این قسمت باید گفته میشد گفته شد. فقط اگه احیانا باز هم توی این قسمت ابهامی بود یا سوالی بود، بین زیر پست مربوط به همین قسمت داخل سایت میهن لرن برامون کامنت کنید، نظر بذارید تا ما بتونیم مثلا پاسخ بدیم خدمتتون و مشکلتون رو رفع کنیم. خب بقیه قسمت ها رو انشالله ما توی قسمت های آتی خدمتتون میگیم. و اگه احیانا باز هم شما اون مبانی رو بلد نیستید، از همین قسمت قبل اینکه ادامهش رو ببینید پیشنهاد میکنم که نتورک پلاس رو کار کنید. ضمن اگه احیانا شما از کاربران قدیمی سایت میهن لرن هستین و قبلا دوره ای رو تحت عنوان همین MTCNA از سایت ما مشاهده کردید، اینجا خدمتتون عرض کنم که دوره قبلی خب مربوط میشه به سال به اسفند 93، یعنی تقریبا 3 سال پیش. در اون زمان خب الان این دوره بازبینی اون دوره است، در واقع کامل میخوایم آموزش بدیم. اون دوره به هر حال کاربران خیلی زیادی مشاهده کردن، دوره بسیار پرطرفداری بود توی سایت میهن، زیاد استقبال شد و خب سوالاتی که کاربران براشون پیش اومد رو ما تصمیم گرفتیم که یک دوره جدیدی رو بسازیم و بتونیم خیلی بهینه تر توضیح بدیم و اون سوالات رو هم در بین آموزش ها پاسخ بدیم. ضمن این که خب از اون زمان تا الان تکنولوژی شاید خیلی بیشتر فرق کرده، مثلا اون وقت خیلی کمتر از گوشی های اندرویدی استفاده میشد، ولی الان همه میبینید که گوشی اندرویدی دارن. در نتیجه ما مثلا محتوایی رو به این دوره اضافه میکنیم خارج از سرفصل که شما بتونید مثلا از طریق گوشی اندرویدتون وصل بشید به میکروتیک
و مثلا تنظیمات رو انجام بدین، یه چیز خیلی جدیدیه که توی دوره قبلی نبوده و توی این دوره از نظر کیفیت تدریس، از نظر محتوا و از نظر حتی کیفیت صدا و تصویر خیلی رشد کرده. پس اگه احیانا اون دوره رو دیدید، باز هم پیشنهاد میکنم از این دوره حتما حتما استفاده کنید، چون ضرر نخواهید کرد و خیلی به نفعتون خواهد بود. خب تا قسمت بعدی شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.